سلام به همه علاقه‌مندان به دنیای هیدرولیک. یزدانی هستم با بیش از 30 سال فعالیت در حوزه سیستم‌های هیدرولیک. در این ویدیو قراره با هم یک مدار هیدرولیک ساده را طراحی کنیم و ببینیم چطور مثل یک سیستم واقعی عمل میکنه. این ویدیو مخصوص کسانیه که میخوان اصول پایه هیدرولیک را به صورت عملی و تصویری یاد بگیرن. خب چی قراره طراحی کنیم؟ یک مدار ساده که شامل پمپ هیدرولیک که منبع تامین انرژی سیستمه، والو کنترل فشار، شیر کنترل جهت برای هدایت جریان روغن به سمت مصرف کننده، سیلن که کار اون تبدیل انرژی به حرکت خطیه و مخزن روغن که کار اون ذخیره و بازگردانی روغنه. تمام مراحل را به صورت انیمیشن نشون میدیم تا ببینید چطور روغن از پمپ به طرف سیلن جریان پیدا میکنه. چطور شیر کنترل جهت حرکت سیلن را مدیریت میکنه و چطور فشار سیستم را تنظیم میکنه. این آموزش مخصوص چه کسانیه؟ مخصوص مهندسین مکانیک، تکنسین های هیدرولیک یا حتی دانشجویان که میخوان طراحی مدارهای هیدرولیک را به ساده ترین شکل ممکن یاد بگیرن. پس با هم بریم جهت طراحی این سیستم. دوستان عزیز، بریم تا با هم دیگه یک مدار ساده هیدرولیک را طراحی کنیم. اولین آیتم و اولین چیزی که ما در یک مدار هیدرولیک لازم داریم تانک هیدرولیکه که برای نگهداری روغن یا نوع سیالمون از اون استفاده میشه. سیمبل تانک هیدرولیک به این صورت اومده توی نقشه ها و کاتالوگ های هیدرولیک. دوستان عزیز، در ویدئویی که در همین کانال موجود می باشه من راجع به سیمبل های هیدرولیک توضیح قبلا دادم. میتونید اون کلیپ را مشاهده کنید تا با سیمبل هایی که در این ویدئو قراره با هم کار کنیم آشنایی کامل پیدا کنید، چون میخوام این سیمبل ها را مثل یک پازل کنار هم بچینیم و ببینیم چطور یک سیستم کامل هیدرولیک ساخته میشه. پس نمای تانک هیدرولیکمون در نقشه های هیدرولیک به این صورت اومده. مورد بعدی که قراره در این سیستم و در این مدار داشته باشیم پمپ هیدرولیکمونه که جهت تولید انرژی به ما کمک میکنه. من میام الان تانک و پمپ را مسیر اونها به هم دیگه متصل میکنم. بله، الان مسیر اونها به هم دیگه متصل شد. قسمت دیگه که به اون احتیاج داریم، من یکم زوم کنم تا راحت تر بتونید ببینید. بله، قسمت دیگه که به اون احتیاج داریم در این مدار یک ریلیف والو یا یک والو فشاره که ما بتونیم فشار سیستممون رو کنترل کنیم. بله، این هم یک ریلیف والو که به خروجی پمپ متصل میشه تا از فشار اضافی به سیستم جلوگیری کنه. و به خروجی پمپ متصل میکنیم و خروجی این والو را به
قسمت تانکمون یا تیمون متصل میکنیم. خب ما در اینجا به یک والو کنترل جریان احتیاج داریم که بتونیم اکچویتور یا سیلندر هیدرولیکمون رو مدیریت کنیم. که من در اینجا انواع و اقسام والو ها رو براتون میتونم داشته باشم. منتها بستگی به طراحی که الان میخوام انجام بدیم ما از یک والو 4-3 استفاده میکنیم که پوزیشن وسط اون بسته، پس احتیاج به این والو ها نداریم. در اون سیمبل شناسی که در همین کانال موجوده شما میتونید تفاوت اینها را یاد بگیرید و بدونید که چه جاهایی از چه نوع والوی استفاده میشه. من به خاطر اینکه اینجا شروع نشه این والو ها را میبندمشون. خب الان من میخوام این والو کنترل جهت به سیستم وصلش کنم. بله، خروجی پمپ هیدرولیکمون الان به ورودی این والو متصل شد و خروجی والومون که تیمون باشه به قسمت تی وصل میشه. خب در اینجا اجازه بدید که من یک گیج فشار یا یک مانومتر فشار یا داشته باشم که بدونیم که این سیستمی که ما طراحی کردیم با چه فشاری داره کار میکنه که اونو به خط پیمون وصل میکنیم که فشاری که توی سیستم ایجاد میشه و خروجی پمپمون رو فشار اونا داشته باشیم. خب این سیستم تقریبا کامل، فقط احتیاج به یک اکچویتور داریم یا یک سیلندر که ببینیم چطوری کار میکنه. ما سیلندرهای مختلفی توی صنعت هیدرولیک داریم که چند نمونه از اینا من برای شما در اینجا نشون میدم که بر حسب نیاز میتونیم اون سیلندرها رو در جاهای مختلف استفاده کنیم که من فعلا به خاطر طراحی که روی این سیستم داریم از این سیلندر دو کاره استفاده میکنم. و اونا این سیستم ما تقریبا میشه گفت که کامله. حالا میخوایم یک مروری کنیم که وظیفه اینها چیه. گفتیم که تانک هیدرولیک جهت ذخیره سیالمونه، پمپمون جهت تولید انرژیمون و این والو کنترل فشارمون میتونه فشاری که ما لازم داریم رو برای ما کنترل کنه تا به سیستم بعد از پمپمون آسیبی وارد نشه. والو کنترل جریان که ما میتونیم با فرمان دادن به اون مدیریت کنیم حرکت این اکچویتورها و گیجی که میتونه برای ما فشاری که در جهت تولید و گیج فشاری که میتونه فشار سیستم را به ما نشون بده در اینجا
داریم. خب دوستان الان میریم، سیستم کامل شده، میریم جهت سیموله کردن این سیستم ببینیم که آیا این سیستم که طراحی کردیم کار میکنه یا نه. بله، خوشبختانه سیستم ما جواب داده و الان نگاه میکنید که پمپ ما سیالمون رو از طریق این قسمت پمپ کرده، یک خط اون به طرف گیج ما، یک خط اون به طرف، یک مسیر اون به طرف والو کنترل فشار که این والو فشار اضافی سیستم ها تخلیه میکنه به تار. ورودی ما به والو کنترل جهته، منتها به خاطر اینکه این قسمت بلوکه شده ما هیچ حرکتی از طرف سیلن مشاهده نمی کنیم. برای فرمان دادن به سیلن ما میتونیم یکی از این پوزیشن ها را تحریک کنیم. والویه که توسط سیستم الکتریکی کار میکنه و دارای بوبین هایی دو طرف با فنرهای که دو طرف هست کار میکنه و الان در وضعیت وسط قرار داده. این والو یک والو 4-3 می باشد که شما میتونید در کلیپی که خدمتتون عرض کردم سیمبل های هیدرولیک اصطلاحات 4-3 این والو ها یا والو های دیگر را یاد بگیرید که در چه جاهایی استفاده میشه. من الان میخوام فرمان بدم که این سیلندر ما باز بشه. کافیه این قسمت از والو را تحریک کنم. ببینید سیلندر ما به طرف باز شدن حرکت میکنه و روغن یا سیال از این قسمت به محفظه سیلندر وارد میشه و پیستون اون به طرف باز شدن حرکت میکنه. جهت برگشت اون کافیه من پوزیشن والو را عوض کنم. بله، به همین صورت در حال انجام کاره. اگر من بخوام در حین انجام کار سیلندر را در یک نقطه دلخواه نگه دارم کافیه به محضی که در حال حرکته حالت وسط به اون بدم که روغن این طرف و اون طرف بلوکه میشه و دیگه سیلندر ما حرکت نمیکنه. فشاری که الان گیج ما نشون میده حدودا فشار 80 باره، یعنی این والو روی 80 بار تنظیم شده. اگر ما بخوام فشار رو کم کنیم فرض کن میخوام روی 50 بار بهش فرمان بدیم، والو ما و گیج ما روی 50 بار تنظیم میکنیم و گیج ما الان فشار حدود 50 بار رو نشون میده. اگر خواستیم فشار اون رو اضافه کنیم بله الان فشار ما حدودا 100 باره و این خطوط پی ما از اون حالت نارنجی به قرمز تغییر رنگ داد و نشانگر اینه که ما فشار زیاد در این قسمت داریم و به این صورت سیلندر ما در حال کار کردنه و طراحی که با هم دیگه داشتیم داره جواب میده و کار میکنه. خب دوستان عزیز به پایان این بحث رسیدیم. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. اگر سوالی دارید یا میخواهید مدارهای پیچیده‌تری را ببینید تو کامنت ها بهم خبر بدید. فراموش نکنید کانال ما را سابسکرایب کنید و زنگوله را بزنید تا ویدیوهای بعدی را از دست ندید. به امید دیداری دیگر.